بله، دقیقاً با همین پرش‌ها و پرتاب‌ها چند ساعت تو راه بودیم تا تقریباً 2-3 صبح بود که رسیدیم به مایسور. رفتیم که یه چرخی تو شهر بزنیم و روزمون رو با این میوه‌ها به عنوان صبحونه شروع کردیم. چندین مدل میوه شیرین رو توی این برگ مثل دلمه میپیچن و چرخیا گوشه کنار خیابون اینا رو میفروشن و به عنوان یک تنقلات اینو میخورنش. یه عالمه حکایت هست که چرا توی این سرزمین لیمو و فلفل رو به نخ میکشن. اگه به من بگن بعد از سفر هند از شهر مایسور چی بیشتر از همه تو ذهنت مونده؟ میگم گل. همه جای این شهر پر گل بود. ساوت ایندیان میل با برنج و یه سری ترشیجات و این شیرینه. تندیجات آره ترشیهاشون تنده و این پیلی اوگارا که تو برگ موزه. این رشته های گلی که بافتن به جلوی ماشیناشون آویزون میکنن، جلوی در مغازه، جلوی در خونه و خیلی جاهای دیگه. روز اول ما تو مایسور به پرسه زدن تو کوچه پس کوچه هاش و تست کردن چند نوع غذا گذشت. دمدمای غروب هم اومدیم دیدن قصر مایسور. اینجا دواراجا مارکت تو مایسور، اینم بازار موز و راسته موز فروشاشونه. موز قرمز، موز زرد، سبز، سیاه، همه چی هست. ازش یکم شیرین تره، یه ذره عطرش فرق میکنه. ته مایه و ته ازش موزه. Tropa. ऐड करिए भाई, हमारा अपने ऐड करिए भाई। गेट से पकड़े हुए जा In my factory, they use honey. This is very water. like orchid. My favorite. دود کردن عود از معابد چین و هند شروع شد.
بودایی‌ها برای دور کردن ارواح پلید و رایحه درمانیش یه تیکه چوبی بریده شده از یک درخت خاص رو آتیش می‌زدن. از اون تیکه چوب رسیده به این عودهایی که امروزه می‌بینیم. After 10 minutes, it will dry. You can burn. Thank you. بنگالورو، یک شهری با حدود 10 میلیون جمعیت با ترافیک‌های خیلی سنگین اومد به استقبالم. لازمه بگم چرا محمد اول صبح این شکلیه یا از صدای خور و پف هم اتاقیمون تو هاستل همه چیز مشخصه. بنگالورو جاهای دیدنی کم نداره ولی یک شهر خیلی بزرگه که یک زمان زیادی رو آدم در مسیر از دست میده و ما چون فقط یک شب اینجا بودیم مجبور بودیم از بین همه جاهایی که میشه توی بنگالورو دید فقط یک مکان رو انتخاب کنیم که ما تصمیم گرفتیم بریم آسمان نمای شهر رو ببینیم. بعد از تماشای اون فیلم در آسمان نمای شهر سوار اتوبوس شدیم و راهی شدیم سمت مقصد بعدیمون یعنی شهر تیروپاتور. توی هند ما خیلی تلاش کردیم مثل همه سفرهای دیگه‌مون هر جا که ظروف یک بار مصرف بود ما از ظرفهای خودمون استفاده بکنیم تا اینکه سفر کم زباله تری داشته باشیم. چپ چه خونه های رنگی نه ضد نور تو فیلم معلوم نیست ولی از این بالا همه خونه های رنگی معلومه. به محض اینکه اتاقمون رو تو هتل تحویل گرفتیم آماده شدیم که دوباره راه بیفتیم. دوربین و سپایه و لباس گرم رو برداشتیم که امشب قراره زیر آسمان پرستاره باشیم. این جاده باریک پرپیچ و خم بدون چراغ از دل جنگل‌های کوهستانی این منطقه میرسه به رصدخونه واینا باپو.
شام رو با کارمندا و دانشجوی رصدخونه خوردیم که بعدش آماده بشیم برای یک شب پرکار. بعد از اینکه یک بازدید از محیط کلی رصدخونه و خود رصدخونه داشتیم، قرار شد که بریم سراغ عکاسی. عکسی که میخواستم بگیرم از این قرار بود: از داخل گنبد رصدخونه تلسکوپی که نشونه گرفته به سمت راه شیری. پس گنبد رو چرخوندیم سمت راه شیری، در گنبد رو باز کردیم، تلسکوپ رو چرخوندیم سمت راه شیری و همه چراغ‌ها رو خاموش کردیم تا آماده شیم برای اینکه این عکس رو بگیریم. این مراحل تقریباً 1 ساعت و خورده طول کشید و تو این 1 ساعت هممون داخل رصدخونه مشغول بودیم که هم یاد بگیریم، هم ببینیم، همین که اونجوری که میخوایم کادر رو برای عکاسی آماده کنیم. با همکاری و لطف و محبت خیلی خیلی زیاده همه کارکنان رصدخونه، همه چیز داشت به خوبی پیش میرفت و من سر تا پا هیجان بودم. اصلا این که دارم با یه همچین قولی یک شب رو سر میکنم واقعا خیلی چیز هیجان انگیزی بود. این که دارم یک عالمه چیز یاد میگیرم. خلاصه همه آماده شدیم، منم کادرمو بستم و دوربین رو هم آماده کردم. اما به محض اینکه همه چراغا خاموش شد و چشمای هممون دوباره به تاریکی عادت کرد، وقتی که رفتیم و سرمون رو بالا کردیم و آسمون رو نگاه کردیم، دیدیم هوا کاملا ابری شد و حتی یک دونه ستاره هم معلوم نیست. این آسمون ابری شده بود. این عکس رو 2 ساعت قبلش از بیرون رصدخونه و از گنبدش گرفته بودم. این نورهای مایل به سبزی هم که توی تصویر میبینی بهشون میگن آلودگی نوری. با وجود اینکه ما کیلومترها از شهرهای بزرگ فاصله گرفتیم، ولی همچنان نورشون شبها مزاحمه. ساعت 4 صبح از رصدخونه که 50 کیلومتری هتلمون بود برگشتیم. 6 صبح خوابیدیم و 9 صبح بلند شدیم که بریم به سمت مقصد بعدیم. بله، این سفر خیلی فشرده بود، ولی ما واقعا دوست داشتیم که یک عالمه جا رو ببینیم و هر که طاووس خواهد جور هندوستان کشد. 150 کیلومتر راه داری تا برسی به یه جا به اسم سلم. اغلب هندی ها گیاهخوارن و گوشت نمیخورن و منم بهتون پیشنهاد میکنم که توی هند، مخصوصا جایی که خودشون گوشت نمیخورن، غذای گوشتی نخورین. هرچی اون غذا بد بود، این معجون عالی بود. ترکیبی از چند تا میوه، پسته و بادوم هندی و بستنی. تا میتونید توی جنوب هند از این ترکیبات بخورید. واقعا خوب میدونن که با میوه ها و سبزی ها باید چی کار کنن. این ماجراجویی با لست سکند ممکن شد.